دوستان تو این ویدیو 5 تابع اکسل که بسیار کاربردی هستن و هر کسی باید بدونه رو با هم بررسی میکنیم. خب دوستان، تابع اول تابع ایکس لوکاپ هستش. ببینید دوستان، من اینجا یه جدول دارم که لیست سفارشات مشتری از شیرینی سرای کوروشه که اسم مشتری‌ها رو دارم، تلفنشون، شهرشون و نوع سفارش. حالا از من تو این جدول کناری خواسته شده که شماره تلفن این مشتری‌ها رو پیدا کنم. ببینید دوستان، شما فرض کنید که جدول سفارشات شما 2000 تا دیتا داره و یه همچین لیستی رو از شما میخوان، یا اینکه نوع سفارش مشتری رو میخوان، آدرس مشتری رو میخوان. ببینیم که به چه صورت میتونیم با تابع ایکس لوکاپ این کارو انجام بدیم. من میام تو این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع ایکس لوکاپ رو تایپ میکنم، دوبار روش کلیک میکنم. آرگومنت اول لوکاپ ولیو دیتایی هستش که میخوایم سرچ کنیم. من اینجا میخوام دنبال اسم آنایتا بگردم. میام کاما رو میزنم. آرگومنت دوم لوکاپ اری، اون ستونی هستش که میخوام دیتا رو توش سرچ کنیم. چون اسم هستش، من میام ستون مربوط به اسم ها رو انتخاب میکنم. خب کاما رو میزنم. آرگومنت سوم هم دوستان ریترن اری، خروجی ماست. من میخوام شماره تلفن‌ها رو داشته باشم. میام ستون مربوط به تلفن‌ها رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که مشاهده میکنید شماره تلفن مربوط به آنایتا رو پیدا کرد و واسه بقیه مواردم میام به این صورت کپی میکنم. این مورد آخرم که پیدا نکرده دوستان، به خاطر اینکه تو لیست سفارشات ما اسم آرزو وجود نداره. دوستان، با استفاده از تابع ایکس لوکاپ شما میتونین بیشتر از یه خروجی هم داشته باشین. به عنوان مثال، اگه من اینجا بخوام آدرس یا همون شهرشون و نوع سفارشم به دست بیارم، میام تو این سلولی که فرمول نوشتم دوبار کلیک میکنم و به جای اینکه اومدم ستون مربوط به تلفن‌ها رو اینجا فقط انتخاب کردم، میام ستون مربوط به تلفن، شهر و نوع سفارش رو هر سه تا رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. میبینین که اومد تهران و رولت هم اینجا واسه ما در نظر گرفت. میام واسه بقیه مواردم به این صورت کپی میکنم و میبینین که واسه بقیه مواردم انجام میشه. دوستان، واسه اینکه مورد خطا هم واسه ما در نظر گرفته نشه، میتونیم به این صورت عمل کنیم. من میام دوباره روی این سلول دوبار کلیک میکنم و اینجا کاما رو میزنم. ببینید دوستان، آرگومنت های بعدی چون داخل اسکوئر براکت هستن به صورت آپشن هستن. بعد از آرگومنت سوم ما یه آرگومنتی داریم به نام if not found هستش، یعنی اگه پیدا نشد چی به جاش قرار بدم. من میام اینجا واسه آرگومنت بعدی، آرگومنت چهارم، کوتیشن مارک رو میزنم، وجود ندارد و مینویسم و دوباره کوتیشن مارک هم میبندم. ببینید دوستان، متن رو همیشه داخل کوتیشن مارک قرار بدین و بعد میام کلید اینتر رو میزنم. حالا میام واسه بقیه مواردم به این صورت کپی میکنم. خب همونطوری که میبینید اینجا وجود ندارد و واسه ما در نظر میگیره. ببینید دوستان، با استفاده از ایکس لوکاپ شما میتونید سرچ باکس هم درست کنین. من اینجا اومدم اسم افراد رو یه لیست کشویی ازشون درست کردم و میخوام نوع سفارش رو واسه هر کدوم به دست بیارم. واسه انجام این کار میام تو این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع ایکس لوکاپ رو تایپ میکنم، دوباره روش کلیک میکنم، لوکاپ ولیو، میام رکسانا رو انتخاب میکنم، کاما رو میزنم، لوکاپ اری تو کدوم ستون سرچ کنم، میام ستون مربوط به اسما رو انتخاب میکنم، کاما رو میزنم، ریترن اری هم اینجا میخوام نوع سفارش رو داشته باشم، ستون مربوط به نوع سفارش رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. میبینین که نوع سفارش رو به این صورت انتخاب میکنه. حالا اگه من بیام اسمای مختلف و از این لیست کشویی انتخاب کنم، نوع سفارششون رو اینجا به من میده. دوستان، در مورد تابع ایکس لوکاپ یه ویدیو جداگونه با جزئیات کامل و مثالای کاربردی بیشتر در کانال دارم که لینکش رو در دیسکریپشن و در آخر همین ویدیو جزء ویدیوهای پیشنهادی واسهتون قرار میدم. خب دوستان، تابع بعدی تابع پرکاربرد فیلتره. به عنوان مثال من تو این جدول سفارشات میخوام اونایی که سفارش بالای 200 تا دارن رو فیلتر کنم. به چه صورت این کارو انجام میدم؟ میام تو این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع فیلتر رو تایپ میکنم، دوباره روش کلیک میکنم. آرگومنت اول اری، خروجی ما محسوب میشه. من اینجا میام حالا همه ستون‌ها رو به این صورت انتخاب میکنم. شما دوستان میتونین هر تعداد ستونی که خودتون دوست دارین رو انتخاب کنین. میام حالا کاما رو میزنم. آرگومنت دوم اینکلود هم شرط ما هستش. میخوام تعداد سفارش بالای 200 تا رو فیلتر کنم. میام این ستون مربوط به تعداد سفارش رو به این صورت انتخاب میکنم. میام علامت بزرگتر رو میزنم. میام اینجا این سلولی که توش 200 هم نوشتم رو به این صورت انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که مشاهده میکنید سفارشات بالای 200 تا رو واسه ما فیلتر میکنه. دوستان، این توابعی که بررسی میکنیم همه به صورت داینامیک هم عمل میکنن، یعنی با تغییر دیتای داخل جدول یا تغییر این مقدار سفارش خروجی ما تغییر میکنه. به عنوان مثال اگه من بیام اینجا بنویسم 300 و کلید اینتر رو بزنم، همونطوری که مشاهده میکنید تعداد سفارشات بالای 300 تا رو به ما میده. یا اگه تو این جدول سفارشات هم یه موردی رو تغییر بدم، به همین صورت الان به جای 130 من میام مینویسم 350 و کلید اینتر رو میزنم. میبینین که این مورد 350 به این قسمت خروجی اضافه میشه. دوستان، در مورد خروجی هم هر تعداد
ستونی که خودتون دوست دارین میتونین تعیین کنین. الان به عنوان مثال اگه من بیام اینجا دوبار کلیک کنم و به جای اینکه همه موارد رو من اینجا انتخاب کرده بودم بیام خروجی فقط این دو تا ستون رو به عنوان مثال انتخاب کنم یا این سه تا ستون رو انتخاب کنم و بیام کلید اینتر رو بزنم، میبینی که فقط این سه تا ستون رو به ما نشون میده که تعداد سفارش بالای 300 تا هستش. حالا به عنوان مثال دوستان میخوام اونایی که فقط رولت سفارش دادن رو فیلتر کنم. به چه صورت این کارو انجام میدم؟ میام حالا این موارد رو اصلا پاک میکنم، میام اینجا دوباره مساوی رو مینویسم، تابع فیلتر رو تایپ میکنم، دوباره روش کلیک میکنم، آرگومنت اول اره خروجی من هست، میام حالا همه موارد رو این بار دوباره انتخاب میکنم، کاما رو میزنم. آرگومنت دوم اینکلود شرط ماست، میخوام رولت رو انتخاب کنم، میام ستون مربوط به نوع سفارش رو به این صورت در نظر میگیرم، میام گزینه مساوی رو میزنم و میام رولت رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. میبینین که کسایی که رولت سفارش دادن رو واسه ما در نظر میگیره. شاید این سوال واسهتون پیش بیاد که من میتونستم به صورت معمولی هم فیلتر کنم این مورد رو. ببینید دوستان، با فیلتر معمولی جدول اصلی شما فیلتر میشه، ولی با این کار ما با جدول اصلی کاری نداریم و میتونیم این موارد فیلتر رو در شیت های مختلف هم داشته باشیم و همه هم به صورت داینامیک هستن. واسه داشبوردها خیلی کاربردی هستش. و همچنین در مورد آرگومنت دوم شرط گذاشتن ما میتونیم شرط های ترکیبی در نظر بگیریم و واسه چندین ستون به صورت همزمان شرط بذاریم. دوستان در مورد تابع فیلتر یه ویدیو جداگونه با جزئیات کامل و مثالهای کاربردی بیشتر در کانال دارم که لینکش رو در دیسکریپشن و در آخر همین ویدیو جزء ویدیوهای پیشنهادی واسهتون قرار میدم. خب تابع بعدی دوستان تابع یونیک هستش و با استفاده از این تابع ما میتونیم موارد تکراری رو حذف کنیم. من میام تو این سلول مساوی رو مینویسم، تابع یونیک رو تایپ میکنم، میام روی تابع یونیک دوبار کلیک میکنم، آرگومنت اول اره، میام اون ستون مورد نظر رو به این صورت انتخاب میکنم. بقیه آرگومنت هم دوستان به صورت آپشنه که داخل اسکوئر برکت هم قرار گرفته و میام کلید اینتر رو میزنم. همونطوری که میبینید موارد تکراری رو واسه ما در نظر نمیگیره. اسمای آنایتا، آتوسا و ماندانا رو یه بار اینجا در نظر گرفته. به صورت ترکیبی هم دوستان انجام میده، یعنی من میتونم دو تا ستون رو انتخاب کنم. میام اینجا دوبار کلیک میکنم و به جای اینکه حالا اومدم فقط یک ستون رو انتخاب کردم، میام هر دو تا ستون رو به این صورت در نظر میگیرم و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که مشاهده میکنید اینجا آتوسا و ماندانا رو که شهراشون هم یکی هستش رو اومده یک بار در نظر گرفته، ولی اسم آنایتا که شهراشون فرق میکنه رو هر دوتا رو در نظر گرفته. دوستان این تابع یه آرگومنت دیگه داره به نام exactly once، یعنی اونایی که یک بار تکرار شده رو به ما نشون میده که به صورت آپشن هم هست. حالا اینم واسهتون انجام میدم که بدونین که داستانش به چه صورته. میام اینجا مساوی رو میزنم، تابع یونیک رو تایپ میکنم، میام دوبار روش کلیک میکنم، آرگومنت اول اره، میام ستون اول رو در نظر میگیرم، کاما رو میزنم. آرگومنت دوم دوستان ترو به صورت ستونی در نظر میگیره و فالس به صورت ردیفی در نظر میگیره و اگه ما چیزی انتخاب نکنیم به صورت پیشفرض میاد فالس رو در نظر میگیره که به صورت ردیفی میاد آیتم یونیک رو بررسی میکنه که ما اکثرا هم همین مورد رو باهاش کار میکنیم. واسه همین از این آرگومنت دوم من صرف نظر میکنم و یه بار دیگه کاما رو میزنم. آرگومنت سوم exactly once، ببینین دوستان دو مورد داره که ترو میاد exactly once رو در نظر میگیره، یعنی اونایی که فقط یک بار تکرار شدن، و گزینه دوم فالس که دیستینکت آیتم رو میاد در نظر میگیره و به صورت پیشفرضم روی همین گزینه هست میاد موارد تکراری رو حذف میکنه. و همونطوری که دیدید در ستون اول چون ما چیزی رو انتخاب نکردیم اومد به همین صورت در نظر گرفت و موارد تکراری رو واسه ما حذف کرد. حالا من این بار میخوام بیام مورد اول رو در نظر بگیرم exactly once که فرقش شما ببینین. میام این مورد رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که میبینید الان میاد فقط سه مورد رو انتخاب میکنه، رکسانا، روناک و کوروش، که اینجا رکسانا، روناک و کوروش فقط یک بار تکرار شده و مواردی که تکراری هست رو اصلا به ما نشون نمیده. حالا ممکنه این سوال واسهتون پیش بیاد که کجا کاربرد داره این مورد، که حالا یه نمونهشو بهتون میگم. من میام این موارد رو پاک میکنم و این مورد رو با هم بررسی میکنیم. ببینید دوستان، به عنوان مثال تو این جدول من میخوام به مشتریایی که فقط یک بار سفارش دادن زنگ بزنم و بپرسم که چرا فقط یک بار سفارش دادن. به عنوان مشتری مداری به چه صورت شماره هاشون رو پیدا میکنم. میام از تابع یونیک و exactly once استفاده میکنم. میام اینجا مساوی رو مینویسم، تابع یونیک رو تایپ میکنم، دوبار روش کلیک میکنم، آرگومنت اول خروجی، میام اسم و شماره رو به این صورت ستوناشون رو انتخاب میکنم، کاما رو میزنم، آرگومنت دوم صرف نظر میکنم، آرگومنت سومم میام
exactly once رو انتخاب میکنم و کلید اینتر رو میزنم. خیلی راحت شماره اونایی که یه بار سفارش دادن پیدا میشه و میتونم بهشون زنگ بزنم. حالا شما در نظر بگیرین که دوستان این لیست سفارشاتتون 2000 نفر باشه. خیلی این تابع و این گزینه بهتون کمک میکنه. دوستان در مورد تابع یونیک یه ویدیو جداگونه با جزئیات کامل و مثالای کاربردی بیشتر در کانال دارم که لینکش رو در دیسکریپشن و در آخر همین ویدیو جزء ویدیوهای پیشنهادی واسهتون قرار میدم. خب تابع بعدی هم تابع سورت هستش. فرض کنید من میخوام این جدول سفارشات رو بر حسب تعداد سفارش بیشتر سورت کنم. به چه صورت این کار رو انجام میدم؟ میام تو این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع سورت رو تایپ میکنم، میام روی تابع سورت دوبار کلیک میکنم. آرگومنت اول اری خروجی من هست. من میام کل جدولم رو به این صورت انتخاب میکنم. آرگومنت های بعدی دوستان همونطوری که میبینید توی اسکوئر برکت هستن، یعنی به صورت آپشن هستش. حالا ما ازشون صرف نظر میکنیم ببینیم که خروجی ما به چه صورت میشه. کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که میبینید اومد بر حسب ستون اول در نظر گرفت و بر حسب حروف الفبا واسه ما سورت کرده. ولی خب من نمیخوام به این صورت باشه. من میخوام بر حسب تعداد سفارش سورت کنم که از سفارش بیشتر به کمتر باشه. واسه انجام این کار به چه صورت عمل میکنم؟ میام روی این سلول دوبار کلیک میکنم و میام بعد از آرگومنت اول کاما رو میزنم. آرگومنت دوم سورت ایندکس، یعنی بر حسب چه ستونی سورت کنیم. من میخوام بر اساس ستون تعداد سفارش سورت کنم و چون تعداد سفارش در ستون پنجم قرار گرفته میام اینجا عدد 5 رو مینویسم. کاما رو میزنم. آرگومنت بعدی هم سورت اوردر میگه اسندینگ باشه یا دیسندینگ باشه. چون من میخوام از بالا به پایین سورت بشه میام دیسندینگ رو انتخاب میکنم که میشه منهای 1 و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که مشاهده میکنید بر اساس تعداد سفارش واسه ما سورت کرد و به صورت داینامیک هم هست. یعنی اگه من بیام تو جدول اصلی تغییری بدم تو این جدول هم اعمال میشه. به عنوان مثال من اگه بیام اینجا به جای 360 بنویسم 600 و کلید اینتر رو بزنم میبینین که رکسانا میاد در قسمت اول قرار میگیره که تعداد سفارش 600 هستش. دوستان در تابع سورت ما بر حسب ستونی میتونیم سورت کنیم که در رنج انتخابی ما باشه. به عنوان مثال اگه من بخوام بر حسب ستون تعداد سفارش سورت کنم ولی خروجی من فقط اسما باشه به چه صورت عمل میکنم؟ واسه این کار دوستان باید از تابع سورت بای استفاده کنیم. من میام اینجا این موارد رو انتخاب میکنم و پاک میکنم و میام توی این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، سورت رو مینویسم و این بار میام تابع سورت بای رو انتخاب میکنم. آرگومنت اول اری خروجی منه که من این بار میام فقط ستون مربوط به نام رو انتخاب میکنم. کاما رو میزنم. آرگومنت دوم بای اری وان میگه بر حسب چه ستونی میخوای سورت کنی؟ میگم بر حسب ستون تعداد سفارشات میخوام سورت کنم. کاما رو میزنم و اینجا میام گزینه دوم دیسندینگ رو انتخاب میکنم که همون منهای 1 باشه که از بالا به پایین باشه. آرگومنت های بعدی هم که حالا توی اسکوئر برکت هستن میتونیم ازشون صرف نظر کنیم. ببینید دوستان آرگومنت های بعدی هم بای اری 2 و سورت اوردر 2 ما میتونیم بر حسب چندین ستون این سورت رو انجام بدیم که حالا من از اونها صرف نظر میکنم. ولی اگه یه زمانی شما خواستین بر حسب چندین ستون این سورتتون رو انجام بدین میتونین با استفاده از این تابع این کار رو انجام بدین. حالا من میام اینجا پرانتز رو میبندم و کلید اینتر رو میزنم. میبینین که این سورت واسمون انجام میشه بر حسب تعداد سفارش ولی خروجی ما فقط خروجی اسم ها هستش و ما میتونستیم حالا هر خروجی رو انتخاب کنیم. دوستان در مورد تابع سورت هم یه ویدیو جداگونه با جزئیات کامل و مثالهای کاربردی بیشتر در کانال دارم که لینکش رو در دیسکریپشن و در آخر همین ویدیو جزء ویدیوهای پیشنهادی واسهتون قرار میدم. تابع بعدی تابع جالب سکونس هستش. ببینیم که این تابع به چه صورت عمل میکنه. من میام تو این سلول کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع سکونس رو تایپ میکنم، میام دوبار روش کلیک میکنم. آرگومنت اول روز باید تعداد ردیف بهش بدیم دوستان. من اینجا حالا میام عدد 10 رو مینویسم. آرگومنت های بعدی هم تو اسکوئر برکت هستن، ازشون صرف نظر میکنم و کلید اینتر رو میزنم. همونطوری که میبینید اعداد 1 تا 10 رو به صورت ردیفی واسه ما مینویسه. حالا ببینیم آرگومنت های بعدیش چی ان. من میام اینجا بعد از عدد 10 کاما رو قرار میدم. آرگومنت بعدی کالم میام اینجا عدد 2 رو مینویسم که این اعداد منو در 2 تا ستون قرار بده و کاما رو میزنم. آرگومنت بعدی استارت همونطوری که دیدید دوستان به صورت پیشفرض میاد از عدد 1 شروع میکنه. اگه ما بخوایم با عدد دیگه شروع کنیم اینجا مینویسیم. من به عنوان مثال میام اینجا عدد 2 رو مینویسم و کاما رو میزنم. آرگومنت بعدی استپ هم اختلاف بین اعداده. من میام اینجا میگم بین هر 2 تا عددی که میخواد بنویسه 3 تا اختلاف داشته باشه و میام کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که میبینید از عدد 2 شروع میکنه، توی 2 تا ستون در نظر میگیره و اختلاف بین هر 2 تا عدد هم 3 تا در نظر میگیره و توی 10 تا ردیف هم این کارو انجام میده. خب حالا ببینیم که کاربردش به چه صورته. ببینید دوستان این تابع سکونس بیشتر به صورت
صورت ترکیبی کاربرد داره. حالا من میام این موارد رو پاک میکنم، میام از تابع یونیک واسه این ستون اسم‌ها استفاده میکنم که موارد تکراری رو حذف کنم. میام اینجا تو این ستون کلیک میکنم، مساوی رو مینویسم، تابع یونیک رو تایپ میکنم، میام تابع یونیک رو انتخاب میکنم و از اینجا میام این ستون رو در نظر میگیرم و کلید اینتر رو میزنم. همونطوری که مشاهده میکنید موارد تکراری رو واسه ما حذف کرد. حالا واسه شماره ردیف میام از تابع سکونس استفاده میکنم، میام اینجا مساوی رو مینویسم، تابع سکونس رو تایپ میکنم، دوبار روش کلیک میکنم. حالا واسه اینکه داینامیک باشه میام از تابع کاونت آ واسه انتخاب اسما استفاده میکنم، میام اینجا تابع کاونت آ رو مینویسم، میام این تابع کاونت آ رو از اینجا انتخاب میکنم و میام حالا این اسامی رو به این صورت انتخاب میکنم. ببینید دوستان این علامت هشتگ هم به این صورته که میاد تا پایین لیستمون رو انتخاب میکنه. اگه من الان این علامت هشتگ رو بردارم میبینید که فقط سلول اول اسم رو انتخاب کرد. اگه علامت هشتگ رو اینجا قرار بدم میاد تا پایین لیست ما رو انتخاب میکنه و به صورت داینامیک دیگه، یعنی اگه لیست ما کمتر باشه کمتر رو انتخاب میکنه، اگه بیشتر باشه میاد تا اونجایی که لیست ما وجود داره رو انتخاب میکنه. دوستان در مورد نحوه استفاده از این هشتگ یه ویدیو جداگونه دارم که لینکش تو دیسکریپشن واسهتون میذارم. میام حالا یه پرانتز واسه تابع کاونت آ و یه پرانتز هم واسه تابع سکونس به این صورت قرار میدم و کلید اینتر رو میزنم. خب همونطوری که میبینید شماره ردیف واسه ما ایجاد شد و به صورت داینامیک هم هست دیگه دوستان. یعنی اگه من بیام تابع یونیک رو الان واسه شهرها در نظر بگیرم، این شماره ردیفام به صورت اتوماتیک آپدیت میشه. من میام اینجا دوبار کلیک میکنم و تابع یونیک رو این بار میام واسه ستون مربوط به شهرها به این صورت در نظر میگیرم و کلید اینتر رو میزنم. همونطوری که مشاهده میکنید ردیفام به صورت اتوماتیک آپدیت میشه. خب دوستان این 5 تا توابع جدیدی بود که از نظر من باید بدونید و برای آفیس 2021 به بعد و ورژن 365 فعال هستن. فانکشن مورد علاقه منم فانکشن فیلتر هستش. حالا فانکشن مورد علاقه شما چیه و آیا فانکشنی بود که شما نمیدونستید و در لیست من وجود داشت؟ تو کامنت ها واسم بنویسید. اگه ویدیو رو دوست داشتید خوشحال میشم لایک رو بهش بدید. تو این کانال من آموزش‌های خیلی کاربردی از اکسل، ورد، پاورپوینت، اکسس رو میگم. اگه علاقه‌مند هستید سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش هم روی آل بذارین که وقتی ویدیو جدید میذارم نوتیفیکیشنش واسهتون میاد، میتونید تشریف بیارید و ویدیوهای جدید من رو ببینید. ممنون از وقتی که گذاشتید و خدا نگهدارتون باشه.